نه اولش به مویت به یادت بیاد من بگم تو کار شعره کش را میخوانم بلند بلند ما را به چه پابند جنون کردی و رفتی بخونی اصلا با تو من نخونم نیست یه دوران بخون یاد میاد ما را به چه پابند جنون کردی و رفتی. توکا ملکی هستم، متولد 1352 تهران. من در یک خانواده کاملا فرهنگی به دنیا آمدم. پدرم نویسنده دبیر ادبیات، مادرم اهل موسیقی و خواننده، برادرم نوازنده و بنابراین منم چاره‌ای نداشتم جز اینکه تو زمینه هنر کار کنم. خانواده ما خیلی خانواده آزادی بود، یعنی خیلی نگاه آزادی داشت، ولی من خیلی از تجربه هایی که اغلب جوونا کردن مثلا مثل دوست پسر گرفتن، مثل نمیدونم پارتی رفتن اینا رو من نکردم هیچ وقت. با این تعبیر شاید بشه گفت من جوونی تقریبا نکردم اگه اسم اینا جوونی کردم باشه. و خیلی وقتی فکر میکنم که مثلا یه کار سرگرم کننده بکنیم، هیچ وقت سینما، موسیقی، کنسرت رفتن، نمایشگاه رفتن برای ما تفریح نبوده، جزو وظایف زندگی بوده، جزو اصل زندگی بوده. واسه همین شاید به نظر بیاد که اینا اسمش میشه یه جور محدودیت، ولی محدودیتی که هیچ وقت با اجبار نبوده، یعنی نهادینه شد برامون. البته بر من بیشتر فکر میکنم برادرم تونست از این مرزا بگذره. آدم‌های عادی معمولاً خب دیگه حالا وقتی که دیپلم گرفتن میرن دانشگاه، از دانشگاه میان بیرون و حالا فکر میکنن خب چی کارن تو این دنیا، مثلا شغلشون قراره چی باشه، تو چه زمینه‌ای قراره کار کنن، زندگی رو چجوری قراره درست کنن. ولی ما مثلا از 15-16 سالگی شروع کردیم کار کردن. من خودم از مثلا 15 سالگی که هنوز میرفتم هنرستان مثلا شروع کردم خبرنگاری کردن، شروع کردم نقاشی کشیدن و نمایشگاه گذاشتم. مثلا من 16 سالم بود که به اتفاق یه دوستم نمایشگاه خصوصی گذاشتیم تو خونمون و بزرگترین آدمای عرصه فرهنگ و هنر اومدن نمایشگاه ما رو بازدید کردن، کار خریدن. فکر میکنم مثلا این یه شانس خوب بود که ما داشتیم که در این سن و سال این کار رو انجام. واسه همین شاید الان که مثلا 50 سالمه فکر میکنم که خب دیگه من خیلی کار کردم. سالها اتفاقی که افتاد این که من بیشتر رفتم سراغ نوشتن و سراغ حیطه کاری پدرم، ولی بالاخره موسیقی همیشه یه نقش خیلی پررنگی تو خانواده ما داشته. با اینکه در واقع حرفه اصلی من نشد، ولی یاد گرفتم، خوندن رو دست کم یاد گرفتم و بعد اون وقت راجع به موسیقی نوشتن مسئله مهمی شد برام. یعنی حالا تو جامعه شاید من بیشتر به این بشناسن که راجع به هنرهای تجسمی می نویسم، اما به همون اندازه هم راجع به موسیقی و تاریخ، حالا به خصوص موسیقی، نه به لحاظ فنی و تئوریک، کار کردم. مقاله نوشتم، کتاب نوشتم، مصاحبه کردم. خب ببینم الان حالا جابجا رو قرار شد بالاخره قرار شد فردا زمانی من بهش زنگ بزنم بعد بگم که
چون راست میگه پراکنده اومده تو یکی از مغازه‌های خالی طبقه همکفه. گفت شما به من زنگ بزن، آدرس بده، حالا تو هم اگر که میرم لیسته رو نگاه میکنم. توکا یه آدم بسیار بزرگیه، بسیار خلاقه، بسیار خوشفکره و اولا تو کار خودش میتونم بگم یه برنده و اون وقت همراه منه، تو کار منم همینطور با من کمک میکنه. ایده ها و فکرها و انگیزه هایی که به من میده فوق العاده است، فوق العاده. یه استثناست و من خدا رو شاکرم که دارمش. سالها طول کشید که یاد بگیرم چجوری مثل توکا نگاه کنم. یک دختر واقعا ساده، شریف، به شدت بهش اعتقاد دارم و اینکه اون سبک زندگیش و کارش و همه اینا هارمونی داره رو من تو کمتر کسی دیدم و تاثیر عجیبی تو اون ژانری که کار میکنه من دارم میبینم که داره میذاره واقعا. حاصل اینا خب به طور مشخص 2 کتاب شد. یکیش راجع به زنان موسیقی ایران، عنوانش اینه که در واقع تاریخ حضور زنان به عنوان موزیسین از دوره پیش از تاریخ و بعد قبل از اسلام و بعد تا معاصر. و بعد هم یک گفتگوی مفصلی مادر انجام دادم چند سال پیش که اونم به نظرم میامد که حاصل این همه کار روزنامه‌نگاری و تحقیقاتی که مثلا راجع به زن‌ها کردم حالا باید این رو راجع به مادر هم انجام بدم و به خصوص توی دوره و شرایطی بود که خب حالا کرونا شروع شده بود و من میدیدم که نه فقط مامان که همه هنرمندای دیگه هم به یک علامت سوال بزرگ و یک یأسی رسیدن که خب چی میشه حاصل زندگیشون، حاصل این همه کار و تلاششون. زین شب‌های تار مانده یادگار، راز بیشمار بهر عاشقان. هر شبین سرزمین پر ز ماجرا. کتابای دیگه همه تو زمینه هنرهای تجسمیه، به خصوص راجع به هنرمندای ایرانی که حالا یا به طور مستقل کار کردم، مثل هنر نوگرای ایران که خب خیلی استقبال شد ازش، یا اینکه در واقع بخش‌های از یک کتاب بزرگتر هستن. من از اونجا که کار نوشتن رو با روزنامه شروع کردم یاد گرفتم که عمر هر نوشته‌ای یه روز بیشتر نیستش. اولین کتابی هم که از این چاپ شد بعد از 2 ماه جمع شد و از کاغذش مثل روزنامه برای پاک کردن شیشه استفاده شد. بنابراین وقتی که خوندم تو اینستاگرام که یه دوستی نوشته بود که کتاب هنر نوگرا که حالا که چاپ 4مش رو همه میشناسنش چه احتیاج به معرفی داره، به نظرم رسید که در واقع این که بجز کتابای شبیه این که پنیر من رو چه کسی دزدید و قورباغه‌مو کی قورت داد اگه که به چاپای 100 و اینا میرسن، اگه کتابی تو زمینه هنر به چاپ 2 و 3 و 4 میرسه واقعا خیلی اتفاق مهمیه و جشن و پایکوبی براش برگزار کرد. همیشه یه کنجکاوی بود برای من که زنای موزیسین در این کشور چه تاریخی رو گذروندن، چه دوره‌های مختلف، چه اوج و فرودایی داشتن. خب تو این جستجو در سال 79 80 واقعا دسترسی به اون منابعی که راجع به زنای موزیسین وجود داشت، نه فقط خواننده، اونقدرها نبود که شاید این روزها، و خب یه تلاش مضاعفی رو میخواست و منابع خیلی کمی در دسترس بود. ولی نتیجه جالبی بود بر خودم، برای اینکه دیدم که از پیش از در واقع حتی دوران تاریخی ما در ایران نشونه‌هایی داریم از
حضور زنها تو زمینه موسیقی تا به امروز و تبدیل شد به یک کتاب مفصلی که هم موقع هم ناشرا خیلی میترسیدن از این که چاپ کنن، یعنی فکر میکردن که ممکن مجوز نگیره یا ممکن سخت باشه چاپ کردنش و به هر حال انتشارات خورشید آقای کاظری قبول کرد که این کتاب رو چاپ کنه که خب یه کمی هم بعضی اسامی مثلا گوگوش بود، مرضیه، دلکش، الهه و پوران و من گفتن به اسم هنریشون رو ننویس که خب ما اینا رو با اسمای شناسنامه‌شون گذاشتیم ولی فکر نمی‌کردم واقعا ممکنه مشکل دیگه ای رو به وجود بیاره. کتاب بهمن ماه سال 80 منتشر شد. اولین بار توی جشنواره موسیقی فجر ما تونستیم یه غرفه تو تالار وحدت بگیریم. کتاب اونجا فروش رفت. شروع کردن راجبش مصاحبه کردن با من و نقد نوشتن و حتی مثلا اولین جایی که خارج از ایران یادداشت نوشت آقای محمود خوشنام بود، در سایت بی‌بی‌سی اون موقع نوشت که خب اتفاق مهم بود برای اینکه آقای خوشنام خودش یکی از محققای خیلی بزرگ موسیقی ایران بود و خب تحلیل اون و تایید اون برای من خیلی خیلی مهم بود. کتاب داشت کم و بیش معرفی میشد و اینها تا اولای اردیبهشت سال بعد روزنامه ایران یه نقدی نوشت و یه دقیق معرفی کرد یه نصف صفحه کتاب رو. بعد از اون اول روزنامه رسالت و روزنامه کیهان شروع کردن به مسائل مذهبی توهین شده، اشاعه فحشا شده و یهو این موج وسیع‌تر شد تا به اونجا که حتی توی شهرهای مثل قم و همدان کفن پوشیدن، اعتراض کردن به اینکه چرا همچین کتابی منتشر شده. فضای خب عجیبی بود و بعد از مثلا چند روزی خب نداهایی از آدم‌های مختلف رسید که ممکنه که بیان تو رو دستگیر کنن و خب این اتفاق افتاد و کسی ما نمی‌دونستیم کجا قرار بریم، با کی قرار طرف بشیم و خب عجیب بود دیگه، خیلی عجیب. فضایی بود که نمیخواست اصلا این رو بشنوه و اساساً اینکه چرا به موضوع زنها و موسیقی پرداخته شده، این ایراد کلی بود. چندین ماه میرفتیم و میامدیم تا بالاخره بازجویی تموم شد و بعد از مثلا نزدیک 7-8 ماه حکم داده شد که 1 سال زندان، جمع‌آوری کتاب که خب خیلی جالب بود. توی حکم نوشته شده بود که کتاب جمع‌آوری شه و تخمیر بشه. خیلی جاها من خیلی هرس میخورم که قدرش اون جوری که باید دونسته میشد شاید هنوز
ندونستم. با خودم فکر می‌کردم چرا نرفته. خیلی هم راجبش با هم صحبت کردیم و اینا، اما امروز میفهمم که چقدر درست فکر می‌کرده. چقدر درست فکر می‌کرد. اینکه هویتش اینجاست، تو همین لوکیشن که بیشترینشه واقعا. غمگین میشد اگر میرفت. قطعا موفق بود چون تو کار هر جا بذارین راهش رو پیدا میکنه، اما غمگین میشد. خیلی به من پیشنهاد شد که برم از ایران، مثلا همون روزا از چند تا از سفارت‌های مختلف مثلا پیغام رسید که به من مثلا ویزا میدن، ولی من ترجیح دادم اینجا کار کنم تا جای ممکن تا اینکه برم. نمیخوام شعار بدم که من ایرانو خیلی دوست دارم، ولی فکر میکنم که من اینجا احتمالاً بیشتر بهم خوش میگذره تا اینکه، یعنی چیزای اینجا برام مهمه که میتونم به دست بیارم تا اینکه برم توی دنیایی که من هیچ کس نیستم و هیچ کی من نمیشناسه.